أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم صدق الله العلي العظيم. یہ ہفتم رکوع سورہ نور است. مناسبت رکوع با امرای ما قبل در رکوع ما قبل بیان اطاعت الله ذکر شد. واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. در این رکوع الله رب العزت مواضع خاص را ذکر می کند که در خاص مواضع هم شما اطاعت الله و اطاعت الرسول را بکنین که او مسئله استهزان است. استهزان یک موضوع خاص است. الله پروردگار او پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم در این چیزا یک خاص فرمان صادر کرده است که مطابق همین فرمان بنده های الله باید کار بکند. خلاصہ لا تستعملوا القانون بغیر طریقه. رب کائنات برای راهنمود انسانها که کدام قانون را وضع کرده است ای را بیجا عمل نکنین. نو هر وقت که قانون حجاب بخاطر تحفظ اخلاق بوده نو در کدام جایی که اخلاق سیئه متحقق و موجود نمی شود از او اخلاق بد پیدا نمی شود بعضی قانون مرعی نیست. بذین رسید گا خلاصه ای رکوعی است که شما قانون الهی را بدون طریقه استعمال نکنین، یعنی با طبیعت خود استعمال نکنین.
زیرا که در ماقبل قانون حجاب ذکر شد. این قانون حجاب بخاطر تحفظ بود که اخلاق سیئه از بین برود و اخلاق نیک به وجود بیاید. نو بیا این قانون حجاب از وسیله از برای یک چیز دیگر بوده که او اخلاق سیئه پیدا میشد. نو بخاطر دفع همین اخلاق سیئه رب کائنات قانون حجاب را وضع کرد که انسان ها از اخلاق سیئه خودداری بکنند. علی بعضی وقتی تو می باشه که در عدم وضع او در عدم استعمال همین قانون حجاب اخلاق سیئه پیدا نمی شود. باز در اونجا حجاب هم ضروری نیست، در اون صورت باز حجاب ضروری نیست. حکم از برای غیر بود که اخلاق سیئه بود. نو در کجایی که اخلاق سیئه پیدا نمی شود اونجا حجاب هم ضرورت نیست. یعنی حجاب این معلل به علت بوده. حکم حجاب معلل به علت اخلاق سیئه است و در کدام جایی که اخلاق سیئه که علت است نباشد معلولم نیست که حجاب نیست، حجاب است، حجاب هم نمی باشد. مثلا مثالش چی رقم با منزله میده بچه علی در اینجا چون که در داخل شدن و بیرون رفتن و رو نپوشاندن از صغار همین اخلاق سیئه به وجود نمی آید، لہذا از صغار حجاب هم ضروری نیست. حکم حجاب معلول بالعلت بودا، علتش پیدا شدن اخلاق سیئه بودا. کجایی که اخلاق سیئه پیدا نمیشه حجاب هم نیست. مثل در اشتک بچه اگر که اجنبی هم باشد او در خانه کسی داخل می شود می آید به همراه زن، اگر میخیز نشست و برخاست میکنه از او اخلاق سیئه پیدا نمیشه، لہذا از او حجاب هم ضروری نیست. در این رکوعی مسئله را ثابت میکنند. او دوم بیان اوقات ثلاثه. در این صورت از همین اطفال و صغار هم ضروری است که خودداری شود. وجهش این است که یہ اوقات ثلاثه ایتو اوقات است اگر که میده بچه ایرا نمی فهمد. خب بعضی وقتی تو می شود که انسان خودش در ایتو یک کیفیتی می باشد که مناسب نمی داند که مرا هیچ کس ببیند، هیچ کس، نه خرد نه کلان نه اجنبی نه قریب، در هیچ حالت انسان دوست نداره که دیگه مردم انسان را ببینن. لہذا در اوقات ثلاثه همی خورده ها هم منع شد که شما بدون اجازه باید در اتاق داخل نشوید. الله رب العزت علم به تمام چیزاست، همه نقائص را دفع می کند. یک میده بچه در اتاق در همین اوقات ثلاثه میاد، اگر که او ممانعت خو نداره، خو لیکن انسان خودش در ایتو کیفیت می باشد که بسا اوقات نمی خواهد که مارا در همین حالت نه خرد ببینن نه کلان ببینن. لہذا در اوقات ثلاثه الله رب العزت ای داخل شدنی میده بچه را هم ممنوع ساخت، ممنوع قرار داد. الله رب العزت می فرماید
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इन कसान के ईमानदारिन, लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत ऐमानुकुम, हर आइना तलब इजाज़त बकुनत अशुमा अल्लज़ीना आन कसानी के मलकत ऐमानुकुम, मालिकस दिस्तहाई रास्त शुमा, मिनल अबीद वल इमा, स्ता विनज़दा स्ता ग़ुलाम दे, अगस्ता पर खिदमत के दे, हमेशा इजाज़ा गोश्तल अगत यौ तकलीफ दे, खुबाज हम दर अवकात सलासा हमी ग़ुलाम ख्वा मर्द बाशा ख्वाजान बाशा बेदुन इजाज़ा दर उताक़ दाखिल शुदान ममनूस। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में फरमाया, हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ग़ुलाम बुद उरा रवान कद बतरफ खाना यक अंसारी, बल्कि ये ग़ुलाम अंसारी रा बखाना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवान का ज़रूरत शुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बे ग़ुलाम गोत, ये अंसारी ग़ुलाम बुद, नामिश गालिबन मुदलिज बुद, मुदलिज गुतबुर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बमा बकारस उरा ब्याबगो वक्तम वक्ति ज़हीरा बुद, ज़हीर यानी माना चाश कि वक्ति कैलूलास के इंसान कैलूला बुकनत नो ई मुदलिज दवीदा बखाने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रफ्त, वो अख्ता हुई दरवाज़ा व कुल्फ़ा को इज्ज़ा होना बुद दिया, पर्दा बुद या ना बुद, हमें सीधा दो होता कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दाखिल शुद। नो ई मुदलिज हज़रत उमर फ़ारूक रा दर इतु यक हालत दीत कि हज़रत उमर फ़ारूक इरा खुश न कद कि मारा बाया दर हमें तो हालत में दीत। बाहर कैफियती की बूत दर वक्त कैलूला हम बाज़ मर्दम अरबा आदत दारा कि बामरा अमसर खुद दर यक बिस्तर में खाबत। नो हज़रत उमर ये हालत बरबाला इशना गवार तमाम शुद कि माँ दर इतो हालत बुदीम और ये ग़ुलाम आमद मुदलिज आमद मरा दीत खैबू खुद चीज़ी ना गो खीस तो बाज आमद बपेश पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरिश गुफ्त या रसूल अल्लाह वजिदतु मा दोस्त दारिम लो अन्न अल्लाह ताला अमरना व नहाना फी हालत इस्तिज़ान, कि दर हमें तो हालत कि वक्त ख्वाबास वक्त कैलूलास कि इंसान दरवाज़ा रा अगर दाश्त बाशा बंद में कुना बामराए अमसर खुद कैलूला में कुना नो न में ख्वाहत कि कसी दर हमें तो हालत इंसान अभी बिना काश के परवरदिगार आलम अमर में कर दो नहीं में कर कि बेदुन इस्तिज़ान दर हमें तो हालात दर हमें तो अवकात बेदुन इजाज़त दाखिल न शवत। हज़रत उमर फ़ारूक एक अजीब आदम बुद, गालिबन दर चिहिल जहा वफ़्क़ राय हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ुरआन नाज़िल शुदास व यकी अज़ुन्हा इनमिन मसले इस्तिज़ानस वफ़्क़ फ़िक्र हज़रत उमर फ़ारूक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आयात रा नाज़िल कर व बाज़ी उलमाए दिगर दर रिवायतों में कि ये आयात दर हक़ हज़रत अस्मा बिन्त अबी मरसद
در حق او نازل شده است. یا اسما بنت ابی مرصد یا غلام داشت، بالغ بود، کلان بود. یک دفعه بر بالای حضرت اسما بنت ابی مرصد داخل شد. در این حالت داخل شد که یہ اسما بنت ابی مرصد نمیخواست که در همین حالت او را کسی ببیند. به غلام چیزی نگفت، خود در دلش چیز تشویش پیدا شد. آمد به پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم، برش گفت ان خدمنا و غلامنا یدخلون علینا فی حال ننکرها. خدمتگارای ما، غلامای ما بر بالای ما در اتاق داخل می شود در حالی که ما او را در همین تو وقت نمی خواهیم که او ما را ببیند او بدون اجازه به سر ما داخل شود. شان نزول آیاتا که است در این منافات نیست. امکان داره که اتفاق همین هر دو واقع بوده و این آیات نازل شده است. خلاصه این که موضوع این آیات یا این رکوع استئذان الاقارب بعضهم علی بعض، بعضی بر بعض که داخل می شود باید اجازه بگیره، دروازه را تک تک بکند، بعد از آن داخل شود. حاصلی که در این رکوع الله رب العزت مسئله استئذان ذکر می کند که خدمتگارای انسان خواه غلام باشد، خواه کنیز باشد، خواه اطفال صغار باشد، میده بچه، در اوقات ثلاثه، در احوال ثلاثه بدون اجازه داخل شده نمیتواند بر بالای کسی. من قبل صلاة الفجر که صبح صادق داخل شده باشه و در همین تو وقت کسی باید بدون اجازه خرد باشه، کلان، قریب باشد یا اجنبی باشد، زیرا که این هم وقت نوم است. در این وقت باید داخل نشود. او دوم در او تو وقتی که انسان کالای عمل را، لباس عمل را می کشد و لباس خواب را در بر می کند، مثل قیلوله، در وقت قیلوله در این وقت هم قریب باشد، اجنبی باشد، خرد باشد، کلان باشد، غلام باشد، حر باشد، در همه صورتها در وقت قیلوله بدون اجازه بر بالای کسی داخل شدن حق نداره. سوم و بعد صلاة العشاء، نماز خفتن که خوانده شد، کسی که به امرای کسی کار داره بدون اجازه در خانه او رفتن نمیتواند، زیرا که یم وقتی است که انسان کالای روز را میکشد. او بعضی مردم خصوصا عرب عادت داشتن که کمیز کالا را میکشید، کرته را خود دور میکرد، خواب میکرد. او بعد صلاة العشاء دی خاطر قرآن ذکر میکند و من بعد صلاة العشاء که در شریعت حکمی است که بعد از صلاة عشاء گپ زدن بیجا او مجالس را برپا کردن، مجالسی که در او خیر نباشد اصلا او منهی عنه است. پیغمبر علیه السلام را منع کرده است. امام ترمذی رحمت الله علیه در این باب
یک باب وضع می کند. باب نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن الثمر، چنان که در وقت جوانای کار را می کنند، در یک میهمان خانه، در یک جا، در هتل اینا جمع میشه، یک دیگر حال خود تلفن است، نه تلفن میگه فلانی هتل بیا، فلانی جا بیا، بعد از آن تا 2 بجه و تا 3 بجه شب اینها بلا و لهب گرفتار است. او حال این است که نبی علیه السلام بعد از خواندن نماز خفتن ثمر را منع کرده است، یعنی او گپایی که در او فایده اخروی و دنیوی نباشد. آلی در قطع زدن فایده دنیا یا فایده آخرت، قطع ورته وایي که چیش ورته وایي، هغه پارک میزن در خو هیچ چیز هم نیست، یا دولک میزنه یا دریا میزنه کنه، خونمی با همین بلا گرفتار است، یه حرام است. نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن الثمر. البته بعد از خواندن نماز عشاء گر کسی کتاب میخونه، تلاوت میکنه، اذکار میکنه یا سبق میگوید به شاگردا، ای باز جایز است، در این ممانعت نیست، ای جایز است. دوم مسئله، لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم. یہ امر است، لیستأذنکم الذین، یہ امر عند جمهور العلماء للوجوب. قانون این است که امر در قرآن مطلق ذکر شود و از برای وجوب است، از برای ندب یا از برای استحباب که امر جور می شود او بقرائن مقرونه یا قرائن صارفه، قرینه بیاید که یہ امر را از وجوب به طرف ندب یا به طرف استحباب برد. این مسئله اصول است. و همچنان نهی از برای حرمت است. وقتی که الله رب العزت در قرآن یا در حدیث از یک کار امت منع کرده می شود و منع از برای حرمت است، یعنی عملش حرام قرار می گیرد، مگر در یک صورتی که قرینه صارفه موجود باشد که یہ نهی را از حرمت به طرف کراهت یا به طرف دیگه چیز ببره. اینجا الله امر میکنه که استئذان واجب است، استئذان واجب است. او دوم ایست که در همین تو حالت که بعد از خفتن اگر یک انسان ارشاد میکنه، محاسن آداب را به مردم تعلیم میدهد، و بعد در اون صورت باقی نیست. ادی خاطر است که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید مروا اولادکم بالصلاة. ای مسلمانان اولادایتان امر به نماز بکنین و هم ابناء 7 که اونا به 7 سالگی برسد. وضربوهم اولادایتان لتکوب کنین اذا كانوا ابنا 10 سنین، وقتی که به 10 سالگی رسید او بازم نماز نمیخواند او میرفت میمون خانه و در تلویزیونا بل چیش ورتوایی یا ماهوار ورتوایی کچه بلا ورتوایی که همی فیلم های روی دنیا را پیش. ای های خدایا، دل از کفیدن است، باید قلب مومن بکفد که مسلمانا نماز خوانده یا نخوانده که ماهوار چالان میکنه تعصب برشان میشنه، او فیلم های فاحش با همراه زن و با همراه بچه و با همراه خود
मुसलमाना दी बला गिरफ्तार است. बाद तकदीर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए अंकसान के ईमानदारीन लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम हर ऐना तलब इजाज़त बकुनिन शुमा अल्लज़ीना तलब इजाज़त बकुनद शुमा दा परमा पारसी कल कल खरापीर लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना हर ऐना तलब कुनद उन्हा अशुमा इजाज़त रा की इजाज़त तलब कुना शुमा अल्लज़ीना आंकसान की मलकत अयमानुकुम कि मालिकास दिस्तहाय रास्ते शुमा दरी दिस क़ुव्वतास ऐमान बमाना क़ुव्वत मिनल आबीद वल इमा यक वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुम व तलब इजाज़त बकुनत अशुमा आंकसान की लम यबलुगुल हुलुम कि न रसीदास बबलू ताली बालिग न शुदास बराबर अस क्यों ना अहरार बाशाद औ या गुलाम बाशाद व अरफू अमर निसाई औ ना मी फहमद हालत जन रहा कि मर्दम अरुसी भी कुल जन में गिरा खातिर इच्छी में गिरा सलास मर्रात दरसी औकात अल्लाह खुद बयान में कुना खुद इस बयान में कुना अल्लाह मिन क़ब्ल सलातिल फज्री पेश अस खानदानी नमाज सुबह असुब सादिक पेश जरा के पेश असुब सादिक इंसान दर हालत ख्वाब में बाशा नो दर ख्वाब को इंसान दर खाने खुद बाहर कैफियत की बिखाबत बरिश इजाज़ास वहीना तदऊन थियाबकुम और इजाज़त तलब कुनद अशमा हीना तदऊन वत की मीमानिन शुमा थियाबकुम कालाहाय कारितान वो कालाहाय की दर रोज पोशीदैन आदती बाज़ी मर्दम खुसूसन अरबा इबुद कि बराए शब या ग्रख्त अलायदा दाश कि उरा में पोशी हीन तदऊन थियाबकुम मिन अज़्ज़हीरति ए वक्त अज़्ज़ुहर ए वक्त अलक़ैलूला वक़्त कैलूला की में शवा दरवाज़ा आदम बंद में कुना दाखिल होता कैलूला सुन्नतास अलिख मर्दून कैलूला सुन्नत कुजा अमल में कुना व मिन बाद सलातिल इशा व बाद अज़ नमाज इशा मा तफसीर कर दी बरीतान चरकी बाद सलात इशा इंसान बायद रोता के खुद दाखिल शवा अगर दिलिश ख्वाबस ख्वाब बुकनत अगर जिक्र दिलिश बाशा तिलावत बुकना नो कसी हक न दारा कि दर उनजा बाज दाखिल शवत बेदुनी इजाज़ा व मिन बाद सलातिल इशा बाद नमाज खुफ्तान सलासु अवरातिन इताकीदास इसी वक्त या औकात सलासा औरातास महफूजास बाद कसिरा इजाज़ा नती की दाखिल शवाद बिदुनी इजाज़ा लकुम अज़ बराए शुमा लैसा अलैकुम वला अलैहिम मसला राम में साजत परवरदिगार नीस अलैकुम बरबालाए शुमा वला अलैहिम नबर आंकसानी की जिक्र शूत लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुम इनमी मर्दुम बरबालाए ना गुनास की इबारत अज़ ममालिकु सिबियानस जुनाहुन गुना फी दुखूल अलैकुम बिगैर इस्तिज़ान ये क़ैद बमराशान बिगज़ारे दर दाखिल शुदन बरबालाए शुमा बिदुनी इस्तिज़ान मैदा बच्चा संसार बच्चे शामत न वक्ति कैलूलास न वक्ति ख्वाब खुफ्तानस न कबल सुबह सादिकास
روز است 10 بجه است 8 بجه است مردم در خوراک و در چای و در این چیزا گرفتار است. اگر این میده بچه میاد داخل می شود اجازه طلب نمی کند نو اجازه است بعد اوقات ثلاثه بعد از اوقات ثلاثه می تواند که بدون اجازه بیاد. غلام تو چرا که او خدمتگار است هر دفعه اگر اجازه طلب می کند برای او تکلیف پیدا می شود. طوافون علیکم هم طوافون این مبتدا و خبر است چرا که همین غلام ها و کنیزهای شما طواف کننده هستند علیکم بر بالای شما للخدمتی که خدمت شما را بکند للخدمتی بعضکم علی بعض بعض شما بر بعض می تواند ای طوائف که بر یک دیگر داخل شود. کذالک یبین الله همچنان بیان می کند الله لکم از برای شما الآیات الاحکام احکام زندگی و معاشره شما را معیشت شما را با یک دیگر اللہ تعالی یہ احکام را بیان می کند. واللہ علیم حکیم اللہ علم و حکمت والاست علیم بامور خلقه اللہ علیم است با امور مخلوقاتش حکیم فيما دبره لهم حکیم است حکمت دارا در آن چیزی که تدبیر کرده است برای مخلوقات. خلاص خبره وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ یہ حکم دیگری است که در سوره بلکه اگر از اول حساب کرده بیاییم این 12ام حکم است در سوره نور 12ام حکم است. حاصل است وقتی که میده بچه به بلوغ برسد پس واجب است بر بالای اونها که در وقت داخل شدن بر بالای کسی طلب اجازه بکند علی کل حال در همه حال خواه سر اجنبی داخل می شود خواه سر اقارب داخل می شود وقتی که به بلوغ برسید بدون اجازه رفتن نمیتند. حتی اگر بچه کسی باشد هم بدون اجازه از اقارب باشد هم بدون اجازه داخل شدن نمیتونه. باقی آمدیم فقها بلوغ را ذکر کرده است. بلوغ یا به احتلام است. احتلام خو میشناسین که شیطان انسان را بازی بیتن وقتی که نوجوان را شیطان غلط کرد نو بفهم که به بلوغ رسیده است. او بعض علما می گوید که 15 سال برایشان مقرر شده است. ارائه اکثر علما است. حضرت عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ می فرماید انه عرض علی النبی علیه السلام یوم احد در حدیث آمده است در روز احد حضرت عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ خود را آماده ساخت به جهاد گفت ما به جهاد میریم. در همین وقتی 14 ساله بود فلم یجد نبی علیه السلام بری اجازه نداد گوتی خورده تو کچھ نه اول تو کچھ نه قرار. بعض سال دیگر بعض یک واقعی بسیاری بزرگ در بین مسلمانان و اهل کفره واقع شد که او را یوم خندق میگوید. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ خدا باز به پیغمبر خدا پیش کرد گفت که ما در جهاد میریم. در این وقت سنش 15 ساله شده بود. فاجازه اجازه کرد برش. این از لابلای امین حدیثی معلوم میشود که 15 سال که انسان برسه ای بالغ است. البته مسائل فقهی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه می فرماد بالغ در صورتی می شود که بچه که به 18 سال برسد 18 سال که یک جوان عمرش برسد او حکم بلوغ را دارد کما فی الهدایه
او دختر که به 17 سال برسد حکم بلوغ را دارد، بس بالغ است. نو منند امام ابو حنیفه رحمت الله علیه حد بلوغ 18 سال است از برای بچه، از برای اوناس 17 سال است. علتش فقهایی را ذکر کرده است که ادراکهن اسرع، رسیدن دختر ای کم ذره تیز است. نو ادی خاطر از بچه کرده 1 سال پیشی به بلوغ میرسه، به 17 سال. الله می فرماید و اذا بلغ الاطفال، وقتی که برسد اطفال یعنی احرار، بچای حر، منکم ای شما، الحلم بلوغ را، فلیستأذنکما، پس اینا اجازت طلب کند اشما، کما استأذن الذین، چنانه که اجازت طلب میکرد آن کسانی که من قبلهم، پیش از اینا بود احرار کبار، کلان مردم خو بدون اجازه دو اتاق داخل شدن نمیتانست. علی ایمایده بچه که پیش بدون اجازه میمد، علی بدون اجازه آمدن نمیتاند. کذالک همچنین یبین الله، بیان میکند الله، لکم از برای شما، آیاتی احکام خود را، والله علیم حکیم، الله رب العزت صاحب حکمت است، علم والا است، صاحب حکمت است. والقواعد من النساء، ای دیگر حکم است. 13ام حکم از سوره نور است. یہ حکم در بابی زنهای پیر، زڑی شزی. در کتابای آداب واقعا ذکر می شود، میگه یک آدم مادرش اینقدر پیر بود که راه رفتن نمیتانست. نو ای بچه شی را گرفت در اینجا بسته کرد، در قفای خود بسته کرد. نو کسی نمیشناخت که چی است. عربا خواجه بدم بود. نو سرش طواف میکنه. یک آدم گفت که در سری اینجا چی بسته کرده تو؟ او برش گفت که ای خو مادری ماست، مادری ماست، تا ای راه رفته نمیتانه، طواف کرده نمیتانه، لحاظا ما خدمت مادر خدا میکنیم، اینجا با پشت بسته کردیم، طواف سرش میکنیم. او یا مزاق کرد یا حقیقت بود. او برش گفت چرا به شوهر نمیتیره؟ گفت ای گفت که بریزد ای بچه خیز در جانی همی آدم چسبیده می تو بد رد بدی خبری ورته وکړلې چې زما دا دون که مور دونی نو که سوی ده دونی نو که اینمی قدر شده است. او بیچاره شوهر چی میکنم؟ میگه مادرش از همی کمپل دیشت شکایت ده همین جاست گوید همی تو ذات بچه خدا. گفت که کسی برید حق بگه بس تو میزنی او را جنگ میکنی. گفت إذا نفحت العرب ونفحت اليمن كذا كثير هذه كان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. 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 العالمين.